همانطور که در این گفتگو شنیدید، سایت نوروز میگوید اسامی 100 نفر از کسانی را که در نارامی ها کشته شده اند در اختیار دارد. اطلاع دقیقی از تعداد کشته شدگان و نحوه کشته شدن آنها در اختیار نیست و نمیدانیم این افراد تحت چه شرایطی و به دست چه کسانی جان خود را از دست دادند. اما در این میان یک استثناء وجود دارد. ندا آقا سلطان، دختر جوانی که در حاشیه یکی از راهپیمایی‌ها به ضرب گلوله کشته شد و میلیون‌ها نفر در گوشه و کنار جهان شاهد آخرین لحظات زندگی او بر صفحه تلویزیون‌ها بودند. آرش حجازی که از نزدیک شاهد مرگ ندا آقا سلطان بوده با ما در استودیو است. آقای حجازی، می‌دونم که این داستان رو، این روایت رو به هر حال بارها تکرار کردید، ولی شاید بد نباشه یک بار دیگه از زبان شما بشنویم این که در اون آخرین لحظات بر ندا چه گذشت. من سلام میکنم خدمت شما و همه بینندگانتون. همطور که فرمودید، بله، این بارها تکرار شده، نوشته شده و من خیلی خلاصه سعی میکنم فقط بگم. روز شنبه 30 خرداد ساعت 7 بعد از ظهر در تقاطع خیابان شهید خسروی و شهید صالحی در خیابان امیرآباد صدای گلوله‌ای شنیدیم و خانم ندا آقا سلطان که در فاصله 1-2 متری من ایستاده بود ناگهان خون از درون سینه‌اش فواره زد و متوجه شدیم که مورد اصابت گلوله قرار گرفتن. من به اتفاق اون فردی که همراه ایشون بود که معلم موسیقی ایشون بود، ایشون رو روی زمین خوابوندیم و من سعی کردم که کمک‌های اولیه به ایشون برسونم، از جمله اینکه با فشار بر روی محل زخم جلوی خونریزی رو بگیرم، ولی متاسفانه بر اثر اصابت گلوله به یکی از رگ‌های اصلی که از قلب خارج میشه، آورت ایشون در ظرف کمتر از 1 دقیقه بدنشون از خون تخلیه شد و جانشون رو از دست دادن. دقایقی بعدش هم البته بعد از اینکه بدن بیجان ایشون رو به همراه یک اتومبیلی که داوطلب شده بود بردند که برسونن به یک بیمارستانی، فردی رو اونجا مردم گرفتند که این فرد فریاد میزد که من نمیخواستم بکشمش و مردم کارت شناسایی و مشخصات ایشون رو ازش گرفتن. اولش خیلی خشن شده بود صحنه، بعد عده‌ای دخالت کردن و گفتن که ما مثل کسانی که مردم رو میکشن نیستیم، بنابراین نباید به ایشون آسیبی برسونن و دلیلی هم نمیدیدن که ایشون رو به پلیس بدن، برای اینکه خودشون رو در معرض خطر قرار میدادن. آخرین راه حلشون این بود که ایشون رو آزاد کردن و مشخصاتشون رو گرفتن که مشخصاتشون 1-2 هفته بعد هم در اینترنت منتشر شد و من هم مشخصات اون ضارب احتمالی رو تایید کردم. شما احیانا دیدید یعنی صحنه شلیک گلوله؟ من صحنه شلیک گلوله رو خیر ندیدم، چون من صحنه گلوله خوردن ندا رو دیدم و بعد از اونم تمام حواسم به رساندن کمک به ایشون بود. منتها افرادی بودن که ادعا می‌کردن که دیدن صحنه شلیک گلوله رو و همونها بودن که اون فرد رو گرفتن که ظاهرا سوار بر موتور اونجا بوده. و علت این که فکر میکنید این مسئله در واقع بحث پیگیری، خب میدونیم که با مشکلاتی روبرو بوده، فکر میکنید چرا؟ یعنی خود شما به عنوان مثال کسی هستید که ادعا میکنید شاهد داستان بودید، دیدید، حالا فیلمش هم موجود هست، ولی آیا مراجعه شده به شما برای اینکه این روایت شما رو از نزدیک بشنون و ببینن که اتفاقی که افتاده چه بوده؟ اتفاقا نکته مهم همینجاست. من به عنوان یک شاهد زنده، حالا شما میفرمایید ادعا میکنید، منتها من تو اون صحنه تو فیلم هستم، احتیاجی نیست که بخوام چیز رو ثابت کنم، ولی من به عنوان یک شاهد زنده ای که اونجا بودم و این صحنه رو دیدم و بعد هم اومدم در مورد قضیه شهادت دادم، جز اینکه خطر متوجه خود من بشه. چه نوع خطری؟ ببینید، انواع اقسام اتهامات به من زده شد که هست، شواهدش هست. یه دفعه گفتم من اصلا جاسوس هم، اصلا من این وسط کاری بودم، اصلا خیلی تهمت‌های ناگواری که واقعا آدم دون شأنشه که اصلا بیاد مطرح بکنه، فقط به خاطر اینکه من سعی کردم وظیفه انسانیم رو انجام بدم اونجا، کمکی بکنم به یک زخمی و بعد هم حقیقت رو گفتم در مورد اون حادثه، وقتی که دیدم حقیقت داره مخدوش میشه، چون گفته شد که در همون چند روز گفته شد که آقای زرقامی رئیس صدا و سیمای تهران اعلام کردن که این ویدیو ساختگی است. خبرگزاری فارس اعلام کرد که اصلا ندا آقا سلطان زنده است و یونانه.
نمیدونم یه مدتی نماینده کارسپوندنت بی بی سی رو در تهران، خبرنگار بی بی سی رو در تهران، بی بی سی انگلیسی رو متهم دونستن. و خب من در اینجا اومدم و وقتی دیدم حقیقت داره مخدوش میشه به معنی مطلع، اومدم گواهی دادم برای اون چیزی که دیدم و به خاطر این قضیه من هزار جور فشار بر من اومده. حالا بعضیاش رو من شاید لازم نباشه بگم اینجا. به تهران دیگه نمیتونم برگردم. گفتن خود آقای احمدی مقدم رئیس پلیس تهران گفتن که وزارت اطلاعات به دنبال من میگرده، به اینترپول ادعا کردن که اعلام کردن که من رو دستگیر بکنن. ولی در نهایت مراجعه‌ای به شما شده ولی با وجود اینکه حتی من ضارب احتمالی رو شناسایی کردم و اون شخص در ایران حضور داره و میتونستن ایشون رو حداقل برای بازجویی بهش مراجعه بکنن و حداقل برای روشن شدن اذهان عمومی با ایشون صحبت بکنن و ببینن اگر واقعیت نداره مشخص میشه به هر حال. ولی هیچ کدوم از این اتفاقات انجام نشده، هیچ تماسی با من گرفته نشد که من شهادت بدم در یک دادگاه صالحه. و به هر حال این نشون میده که خب ظاهرا تمایلی برای روشن شدن حقیقت وجود نداره. حالا اگر احیانا از شما بخوان که گفتید در دادگاه صالحه واقعا حضور پیدا بکنید و اونجا شهادت بخواید بدید بر اساس اونجا که شاهدش بودید و دیدید، شما این آمادگی دارید که در یک دادگاه بین المللی؟ بله. نه در ایران؟ نه در ایران. یعنی من در ایران بعد از دیدن اون صحنه های دادگاه هایی که اون چهار جلسه دادگاهی که برگزار شد، من فکر نمی کنم اصلا صلاح باشه که هیچ شاهدی بخواد به ایران مراجعه بکنه و در دادگاه ایران تحت این شرایط شهادت بده. اگر شرایط عوض بشه و شرایط منصفانه‌ای برای پیگیری حقیقت در قوه قضاییه فراهم بشه، طبیعتاً وظیفه هر کسیه که این کار رو بکنه. منم به عنوان یک شاهد وظیفه‌مه که این کار رو بکنم، ولی در شرایط کنونی نه. ولی در یک دادگاه بین المللی حتما این کار رو خواهم کرد. احیانا اطلاعی دارید از فشارهایی که گفتید در واقع به افراد وارد میشه؟ صرف نظر از تجربه شخصی خودتون موارد دیگه رو اطلاع دارید؟ خیلی کوتاه. ببینید الان فقط خیلی سریع بخوام به شما بگم، الان ارتباط برقرار کردن برای خود شما به عنوان یک خبرگزاری با خانواده های این اطراف افراد آیا ممکن هست یا نه؟ آیا جواب شما رو میدن یا نه؟ اغلب خانواده ها از ترس هیچ ارتباطی با اطرافیانشون برقرار نمی کنن. آیا این نشانه فشار هست یا نیست؟ بسیار خوب، متشکرم آرش اجازی، ممنون از اینکه با ما بودید. ادامه خبرها. در حالی که جبهه مشارکت میگوید اکنون فهرست